آقای حافظ موسوی عزیز، من چرا اینجام؟ چون یک زمانی کسی هویج‌هایش بیشتر از آن قدری شد که برای غذایش نیاز داشت و من معتقدم که با آن هویج‌های اضافه این تماس از زندان اوین میباشد. باید کاری جز درآوردن بابای آنها که هویج نیاز داشتن میکرد، چون باور دارم به خاطر چند هویج اضافه نباید جهان را به این کثافتی که هست میرساند. واقعا اینجا هستم چون فکر میکنم میتوانست هویج‌های اضافهش را بدهد و به جایش هر چقدر که کرم طرف مقابل بود عرق بگیرد، عرق که دیگر هیچ وقت از نیاز آدم بیشتر نمیشود. برای همین است که میگویند نباید در جامعه باشم. باور بفرمایید که در نامه اعمالم نوشته بودند که بنده سربناز احمدی با وقاحت تمام در پاسخ به سوالی نوشتم که معتقدم هرچی اقتصاد سوسیالیستی تر شود دفاع بیشتر می شود. فکر می کنم سوسیالیست در برخی فرهنگ‌ها ناسزا محسوب می شود. برای همین یک کلمه از زندان اوین می باشد. برای همین یک کلمه سوسیالیست دیگه بعد از ساعت 7:30 عصر نمی توانم آسمان را ببینم. 1 ماه بیشتر است که هیچ ستاره‌ای ندیدم. ارتباط خود را با ستاره‌ها توضیح دهید. من ستاره‌های زیادی می‌شناسم آقای موسوی. از ستاره قصه فانوس دریایی سمر تا ستاره‌هایی که از ترکی شقایق شده‌اند. من تک ستاره‌ای هم توی سینه‌ام دارم که جانم برایش می‌رود و این چند دیوار میانمان چه ارتفاع حقیری دارد. آقای موسوی، از وقتی که ستاره‌ها در سینه‌ات می‌نشینند، آن وقت حتی اگر نگذارند در آسمان ببینیشان، باز هم اطمینان خواهی داشت که آسمان غرق ستاره است هنوز. آقای حافظ موسوی عزیز، شاید برایتان سوال شده باشد که چه فعل و انفعالاتی در مغزم رخ داد که آن چیزهای مربوط به سوسیالیسم را که گویا در برخی فرهنگ‌ها ناسزا محسوب می‌شود در آن برگه‌هایی به خصوص نوشتم. باور بفرمایید من چاره دیگری نداشتم آقای موسوی. چطور بگویم؟ شما تاکنون به چشم‌های بچه‌ای که دائما در خانه‌شان داد و هواره است دقت کرده ای؟ همه چیز از چشم‌ها شروع شد. باید کمی به عقب برگردم. دانشگاه می‌رفتم. البته هنوز هم دانشجو هستم و اگر حالا در زندان نبودم باید پایان‌نامه‌ام را می‌نوشتم که از مقطع ارشد مدرس‌کاری اجتماعی فارغ‌التحصیل شدم. بگذارید. در تلاش بودم مقاله بنویسم، نمراتم رو بالا نگه دارم و هر کاری را که برای ترک کشور به مقصدی با رفاه بیشتر نیاز بود انجام دهم. حتی دیگر نزدیک بود شنا هم یاد بگیرم که در صورت لزوم از راه آبی به رفاه برسم. تا اولین چشم‌ها را دیدم. تمام نمی‌شدند. من چشم در چشم‌های زیادی شدم آقای موسوی. مدرس‌کار اجتماعی بودن شغل غریبی است. یک جفت چشم بود به اسم فریبا. شما شاعرید آقای موسوی. با تاثیر مخصوص واژگان آشنایید. شما با یک جفت چشم که میگوید خانم ما غذا نون و شکر می‌خوریم چه می‌کنیم؟ هر دانه آن شکرها می‌شود شیشه شکسته‌ای در پایت و نمی‌گذارد بروی. تا این چشم‌ها هستن می‌مانی. گاهی هم چشم‌ها را می‌برند. اما شما شاعرید آقای موسوی. با تاثیر مخصوص چشم‌ها آشنایید. یک جفت چشم بود به اسم شعر آقا که بردند. 9 ساله. گریه می‌کردم که رد مرز نکنید که در آن دیار جنگ است و جنگ از شانه‌های این شعر 9 ساله بزرگتر است. این تماس از زندان اوین میباشد که تازه لطفت از زبان این شعر 9 ساله افتاده. یکی از اینها که هیچ وقت نه اسمی دارند و نه چشمهایشان را میبینیم فریاد میزد که طردش کنید. شعر 9 ساله را. یکی از همینها که سوال میپرسند اما جواب تو را نمیشنوند و هر چی بگویی همان میکنند که خود میخواهند. از شعر آقا پرسید دوست داری با بری یا با پدرت برگردی افغانستان؟ شعر آقا گفت خانم. آقای موسوی، در آن دیار چه خبر بود که شعر 9 ساله پدرش را رها میکرد؟ من از تمام مرزهای جهان بیزارم. اولها سعی میکردم برنج بخرم، روغن بخرم، دوا و درمان بخرم، درس و مدرسه بخرم. ولی از یک جای به بعد برایم سوال شد این تمام از زندان اوین میباشد که پدر مرتضی که با لباسهای کار رنگیش او را به کلاس میرساند و ساعتها بیشتر از من و سخت‌تر از من کار میکند و مادرش خلاصه شده است در جوراب‌هایی که از صبح تا شب میزند و لوبیاهایی که از شب تا صبح پاک میکند. چرا در دورترین رویاهایش هم نمی‌بیند که پایش را در یک دندان پزشکی گذاشته تا مرتضی دیگر با خجالت نخندد؟ بعدتر سعی کردم مفهوم انتزاعی مسئولان را پیدا کنم. زمان زیادی نمی‌خواهد تا متوجه شوی که چشم‌ها را فقط برای عکس گرفتن می‌خواهند،
که فکر میکنند مادر مرسانا 20 روزه میتواند کاری بیاموزد و برود طلاقش را بگیرد. با همین کارهایی که تازگی در روزنامه خواندم میتوانند نصف حداقل دستمزد را بهشان بدهند و همینها که فکر میکنند لایحه‌ها برای خاک خوردن است. کمی دیگر که میگذرد چاره دیگری برایت نمیماند. میروی ببینی این چه بلایی است که گریبان چشمها را گرفته و این ناسزای ممنوعه ترسناک سوسیالیسم چیست. چون هر چقدر هم که سعی کنی نیمه پر لیوان را ببینی، یک جای دیگر حالت به هم میخورد از اینکه به بچه‌هایی که برای مدرسه بهشان کوله پشتی دادی بگویی رو به دیوار بایستند تا از تحویل کوله پشتی ها عکس بگیری که گزارش بدهی. اولین بار که یحیی را دیدم، برای اینکه سر صحبت را باز کنم از مدرسهش در کابل پرسیدم و چشم‌ها جواب دادند انتحاری شیشه مدرسه را می‌لرزاند. یک جفت چشم هم بود به اسم احسان. در مسیر مدرسه پایش رفته بود روی میز و یک چشم و یک دست از آرنج را از دست داده بود. در 10 سالگی شما بودید می‌توانستید پای تخته بایستید و به عمر نسیم و بقیه این چشم‌ها درس بدهید که موانع در ذهن دور. آقای موسوی میگویند نگو همه بچه‌ها باید بروند مدرسه. میگویند نگو همه بچه‌ها باید بتوانند بروند دکتر. چشم. میبینم که 3 ماه به خاطر 120,000 تومان دکتر نرفته و کلیه درد داشته. یا 1 ماه در بیمارستان بوده و هزینه‌هایش شده 50 میلیون تومان و درآمدش 6 میلیون تومان است. چشم. سرم را میاندازم پایین و میگویم عیبی ندارد. برخی بچه‌ها بروند دکتر. ولی رویا که دیگر ایرانی بود. از قصر شیرین آمده بود. میگویم عیبی ندارد که آخر سال به بهار بگویند اگر پول ندهی نمیتوانی امتحان بدهی. بهاری که در رویایش قرار بود به همان زبان خودش ژورنالیست شود و برود در تلویزیون از اقتصاد و سیاست بگوید. این تماس از زندان اوین میباشد. عیبی ندارد غلام حسین اول سال به خاطر 300,000 تومان لباس مدرسه نداشته باشد و سر و شکلش با بقیه بچه‌ها فرق کند. من سرم را میاندازم پایین و میگویم عیبی ندارد، فقط برخی بچه‌ها بروند مدرسه. برایم نوشته بودند از طریق کار به بچه‌ها قصد تربیت نسلی مارکسیست داشتم. من به برخی بچه‌ها یاد میدادم وقتی دستشویی میروند در دستشویی را ببندند. آقای موسوی، تحقیری برای بچه‌ها نیست، تحقیر برای کاسبان جنگ است که هیچ در سالمی هم در نزدیکی خانهشان باقی نگذاشته بودند. وقتی از روحینا پرسیدیم کجای افغانستان قشنگ است، گفت اگر جنگ نباشد همه جایش. اینها برخیشان طوری‌اند که انگار هیچ وقت در هیچ جنگی نبودند، هیچ وقت جنگ زده این تماس از زندان اوین میباشد. از یک جای به بعد عادت میکنی آقای موسوی. این حرف‌های تربیت نسل مارکسیست مثل آقا معلم قصه عادت صمد عادت میکنی. اما هیچ وقت هرگز در هیچ زمانی برایت عادی نمی‌شود که بچه‌های دولتخواه که پدر و مادرشان 30 سال در کوره‌های آجرپزی کارگری کردند حالا مطمئن نباشند که فردا اتاق کارگری 10 متریشان را دارند یا نه. فعالیت‌های خود را با مهاجران شرح دهید. بخاری می‌خریدم. فقط جانشان را برداشته بودند و آمده بودند. توی خانه روی زمین گاز روشن می‌کردند که گرم شوند. اینکه از خانواده‌های ایرانی می‌خواستن با مسجد محل صحبت کنند که افغانستانی‌ها رو راه بدهد، یعنی نسل مارکسیست تربیت می‌کردن. یک بار خانواده‌ای برای نهار دعوتم کردند. می‌دانستم چون مهمانم آنقدر خودشان را به زحمت انداختند. هنوز هم شرمنده‌ام. بچه‌های قد و نیمقد خانه سیر شدند و همان دور سفره از سیری خوابشان گرفت و در آن خواب و بیداری سیب باز می‌زدند. من مگر می‌توانم دیگر کاری نکنم تا همه بچه‌های زمین دور سفره سیر خوابشان ببرد، حتی اگر به قیمت نزدیدن ستاره ها باشد. آقای حافظ موسوی عزیز، از اولین باری که شما رو دیدم تقریبا هر روز به شما فکر کردم. انگار پیام مخصوصی را از حافظه جمعم فرا خوانده بودید. گویی که خونم رگ و ریشه پیدا کرده بود. صحبت که می‌کردید زمستان‌های هولناکی پیش چشمم مجسم می‌شد که در آنها نبودم، اما انگار به خاطر دارمشان. زمستان‌هایی که ریشه‌هایتان را در خاک دواندید، نه برای حفظ خودتان، برای حفظ خاکی که مصادف است با امکان رویش بذرهایی که روزی طوفانی در چند نسل بعد ممکن است با خودش بیاورد. وقتی دیدمتان پیام دیگری دریافت کردم، اینکه هرچه تاختند به ما لحظه‌ای وقفه‌ای نیفتاد در وجودمان. اینکه تا بودند ما هم بودیم. اینکه هر جا ستمی هست مقاومتی هم هست. حتی اگر تمام آنچه تاریخ این تداوم وجود را ثبت کرده است دفن کنند. و چه باشکوه است قصت و منتشر بودن در چند نسل و چه بزرگ است برای انسان فانی برای لحظه‌ای هم که شده نامیرایی کردن. فقط میخواستم کمی از خودم احوالات بدهم.
خب شما شاعرید آقای موسوی، با این احوالات آشنایید. اینجا زمان گذاشتم که تا میتوانم داستان کوتاه بخوانم. شاید بعدتر کتاب داستان نویسی هم خواندم. کاش نویسنده بودم، از آنها که وقتی قصه هایشان را برای بچه ها میخوانی خوابشان. این تماس از زندان اوین میباشد. یا آنها که برای بزرگترها از امید و فردا و قدرت دستگاه سیمانی وقتی به هم میرسند مینویسند. نویسندگانی که اتوبوسی را که به سمت مرگ میرود به سوی زندگی باز میگردانند. از وقتی برای اولین بار بازداشت شدم به شعر علاقه‌مند شدم. دلیلش را نمیدانم. یکی از همبندی هایم اینجا از ترانه بوشهری صدایم میزند سر بنازم گل دائم بهارم. اینجا هر زمان شعری از ناظم حکمت میخوانم بهار میشوم. کوچکتر که بودم داستانهای زیادی نخوانده بودم و به جای نویسنده دوست داشتم سیروس قایقران شوم. رفته بودم انزلی. عکسهایش همه جا بود. همه جا بودن عکسها برایم مهم نبود. عکسش رو در چرخ میز فروشی دیده بودم. فکر میکردم خیلی سخت است. این تماس از زندان اوین میباشد. فکر میکردم خیلی سخت است عکست به چرخ میز فروشی هم برسد. بگذاریم. کتاب مجموعه اشعارتان رو اینجا نیافتم. یک کتاب از مختاری هست ولی کتابتان را میتوانم بیاورم ولی کلوچه های لاهیجانتان را نه. دوستتان دارم. تا همیشه در خاطرم پارک کردید. با احترام، سروناز احمدی، 14 خرداد 1402، بند نسوان زندان. یا از آن گرسنگی هایی باشی که سفره خانه های کوچک را به تنگنا آورده است. من میدانم که تو دوست داری آن آزارهایی باشی که زحمتکشی از آن رنج میبرد، آن بیکاری هایی که جیب های کارگری را به وقت غروب پر میکند. و من خوب میدانم که تو دوست داری تون صدای بازجویی باشی که سرمان داد میکشد، آن فعل های زبان کردی باشی که خیانت به دستور زبان و نوشتار خود میکند، خط آن مرزی باشی که سرزمینی را اشغال میکند. اما آن زمان که کسی نمانده باشد تا زندگی کند، دیگر زندگی را میخواهید چه کار؟ تو آنها فاعل فعل مردن در زندگی هستید و ما نیز پاسخ سوالی خواهیم بود که حضورش در این متن ممنوع شده است. من میدانم که کی نوبت آزادی میرسد، وقتی که تمام زندانها پر شوند از زندانی. من میدانم که کی شعارها دیده میشوند، آن هنگام که همه دیوارها بلندتر باشند، کی زنجیرها پاره میشوند، آن هنگام که صدای دستبند از همه دستها به گوش میرسد، کی دیدن شروع میشود، آن هنگام که همه چشمها چشم‌بند خوردند، همچون انفجار صدا در گلو، همچون ریزش ناگهانی اشک از چشمها و همچون اوج گرفتن قسمتی از یک سمفونی و نمایان شدن رنگی در یک تابلو. این گونه است که خیابانها پر میشوند از خروش، درختان پر میشوند از رویش. این گونه است که بارانها باریدن خواهند گرفت و آزادی شروع خواهد شد و تماشا میشود در پنجره ها، تنفس میشود در هوا و آسایش میشود در شکنجهگاه ها و آزادی در سفره ها نان میشود. این گونه است که روزنامه ها روزی سرگذشت روزها خواهند شد و جویبارها هم رهگذر آبها. روزی منفجر خواهند شد آن شکفتن هایی که منتظر گذاشته شده بودند، آن آوازهایی که خفه شده بودند و آن دستهایی که دستبند شده بودند و آن آزادی هایی که اسیر. روزی کلمات منفجر خواهند شد، آن شاعرانی که کشته شده بودند شعرهایشان را زندگی خواهند کرد. روزی منفجر خواهند شد صداها، آن گلوهایی که خفه شده بودند آوازهایشان را خواهند زیست و روزی زندگی از نو آغاز خواهد یافت. آن انسانهایی که بر دار آویخته شده بودند انسانیتشان را زندگی خواهند کرد. روزی که نام شما بی لکنت به زبان آورده می شود و به ردیف همیشگی خود که مردن است باز می گردد و ما به ظلم تسلیت خواهیم گفت که تمام شده، به استثمار که مرده است و به شکنجه که یتیم گشته است، به زندانی که نیست شده است و تسلیت خواهیم گفت به مردن که مرده است. بنگر من و بازجویم چقدر شبیه به هم هستیم وقتی دستمان به پنجره می رسد. او می‌خواهد آن را ببندد و من می‌خواهم بگشایمش. من و بازجویم هر کداممان چیزهایی داریم که آن دیگری ندارد. او در جیب‌هایش تاریکی دارد و من ندارم. من در جیب‌هایم روشنایی دارم و او ندارد. او با دهانی خفه‌اش می‌کند و من با دهانی بازش می‌گویم. او با دستی آن را می‌بندد و من با دستی بازش می‌کنم. او با چشمی کورش می‌کند و من با چشمی به دیدن باز می‌گردانمش. او خورشید را در جیبش می‌گذارد و من خورشید را از جیب‌هایم بیرون می‌آورم. او من